دوستان سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه یا حداقل حرکت کنیم به سمت روزهایی که توی اون روزها حال هممون بهتره. این ویدیو مربوط به گوشی پوکو M5s که یه جورایی گوشی اقتصادی میان رده است و به نظرم توی این بازه قیمتی اگر نگیم با ارزش ترین یکی از گوشی های با ارزش، قیمت 6 میلیون تومنه در زمانی که من در ویدیو رکورد میکنم و خب توی این بازه قیمتی رقبای دیگه هم داره. یکیش گوشی ردمی نوت 10s که بسیار شباهت زیادی به این گوشی داره، حالا در ادامه راجع بهشون توضیح میدم، و البته گوشی سامسونگ گلکسی A23 که یه ویدیو جداگونه برای ساختم، میتونید مراجعه بکنید، مقایسه بکنید و ببینید که کدوم یکی میتونه برای شما انتخاب بهتری باشه. خب از طراحی گوشی پوکو M5s شروع میکنم که باید بهتون بگم که شباهت بسیار زیادی به گوشی ردمی نوت 10s داره، انگار که ورژن بروز شده همون گوشی حتی از نظر ظاهری و البته سخت افزار که اگر با هم مقایسه بکنید میبینید که خیلی جاها با هم همپوشانی دارن. ماژور دوربینش رو اگر نگاه بکنید میبینید که بسیار شبیه همون گوشی ردمی نوت 10s به جز این نوشته پوکویی که اینجا اضافه شده. بدنه گوشی از جنس پلاستیکه ولی خب خوش دسته، 182 گرم وزن اونه و پوکو تونسته باتری 5000 میلی آمپر ساعتی رو اینجا قرار بده که توی 84 دقیقه به وسیله شارژر 33 واتی که توی جعبه وجود داره میتونید اون رو فول شارژ بکنید. یه روز رو راحت باهاتون همراهی میکنه، حتی اگر خیلی مصرف سنگین رو نداشته باشید به نظر من بیش از یک روز رو میتونید روی این باتری 5000 میلی آمپر ساعتی حساب باز بکنید. سمت راست پاور باتن رو داریم که با سنسور اثر انگشت یکی شده و از نظر من سرعت نسبتا قابل قبولی داره. بالای اون دکمه برای کم و زیاد کردن صدا و البته سمت چپ هم درگاهی برای قرار دادن 2 تا سیم کارت به همراه یه دونه مموری میکرو SD که این اجازه رو بهتون میده که ظرفیت گوشی رو افزایش بدید. بالا و پایین گوشی اسپیکرهای استریو قرار گرفتن که از نظر من کیفیت صدای نسبتا قابل قبول رو میتونم بهتون ارائه بدم. بالای گوشی آیار بلاستر قرار گرفته که میتونید دیوایس های مختلف رو واسه اون کنترل بکنید و پایین گوشی هم جک 3.5 میلیمتری قرار گرفته و پوکو اومده از پورت USB Type C توی گوشی M5s استفاده کرده. خب درباره عملکرد این گوشی باید بهتون بگم که از چیپست مدیاتک هلیو G95 توی اون استفاده شده. چیپست محبوبی که توی اکثر گوشی‌های درست حسابی که توی این بازه قیمتی وجود دارن از این چیپست استفاده شده. چرا؟ چون عملکرد خیلی قابل قبولی رو نسبت به اون قیمتش ارائه میده. میتونید گیم‌های مختلف رو در سطح نرمال و نه خیلی با تنظیمات گرافیکی بالا اجرا بکنید و احتمالاً همین موضوع دلیلی بر محبوب بودن این چیپست. عملکرد قابل قبولی داره، چرخیدن توی منوها یا باز کردن اپلیکیشن‌های مختلف خیلی نرم و روون اتفاق میفته و اصلاً اینجوری نیستش که شما یه حس کند بودن یا داشتن لگ رو بتونید توی این گوشی مشاهده بکنید. و البته باید به این نکته اشاره بکنم که رابط کاربری MIUI 13 و البته اندروید 12 ارائه میشه و تقریبا تمام اون مشخصاتی که توی بقیه گوشی‌های شیائومی دیده بودید رو اینجا هم میتونید داشته باشید. یکی از مهمترین تفاوت‌هایی که این گوشی یعنی پوکو M5s با گوشی ردمی نوت 10s داره همین موضوع، یعنی اندروید 12 و رابط کاربری MIUI 13. پوکو اومده توی این گوشی از یه صفحه نمایش OLED 6.4 اینچی استفاده کردی که به نظر من یکی از نقاط قوتشه. رفرش ریت 60 هرتزی داره، رزولوشن اون فول اچ دی پلاس، جزئیات تا حد قابل قبولی قابل مشاهده هستن و روشنایی اون تا 1000 نیت افزایش پیدا میکنه که خیلی خوبه برای گوشی که توی این بازه قیمتی وجود داره داشتن یه همچین صفحه نمایش با کیفیتی. خیلی نکته مثبتی. رنگ ها به نظر من خیلی زنده هستن و شارپنس قابل قبولی داره. تماشای محتوا، فیلم یا عکس هم میتونه توی اون لذت بخش باشه. بعد به این نکته اشاره بکنم که اگر دوست دارید میتونید برید سراغ پنلی که رفرش ریت بالاتری رو داره ولی خب احتمالاً OLED نیست، که خب انتخاب پوکو داشتن یه پنل با رفرش ریت استاندارد 60 هرتزی بوده که OLED باشه و همچنان کیفیت خیلی بالایی رو داشته باشه که از نظر منم همینطوریه. دوربینایی که پوکو برای گوشی M5s در نظر گرفته یه ستاپ 4گانه است که دوربین اصلی 64 مگاپیکسلی داره به همراه دوربین ماکرو 2 مگاپیکسلی و یه دوربین اولترا واید 8 مگاپیکسلی و البته یه دوربین برای تشخیص عمق. اونقدری که به نظر میرسه ولی کیفیت جدی و جالبی رو نمیتونه بهتون ارائه بده. هستن گوشی دیگه توی این بازه قیمتی که از نظر من کیفیت بالاتری دارن، مثل گوشی سامسونگ گلکسی M33 که قبلا بررسیش کردم، میتونید به اون ویدیو مراجعه
مراجعه بکنید. برمیگردم به دوربین اصلی با رزولوشن 64 مگاپیکسل که توی اون حالت پیکسل بینینگ عکسایی که بهتون میده یه مقدار شارپنس اضافی رو دارن که ممکنه برای بعضی این موضوع یه مقدار آزاردهنده باشه. میتونید برای داشتن عکس ها با جزئیات بالاتر سویچ کنید روی اون حالت 64 مگاپیکسلی که به نظر من انتخاب بهتریه. رنگ هاش ولی یه مقدار حالت رنگ پریده دارن که البته این موضوعی که توی ادیت کاملا قابل اصلاحه. داینامیک رنجش از نظر من قابل قبوله و جزئیات کافی رو توی نقاط روشن و تاریک عکس خواهید داشت. دوربین دوم رزولوشن 8 مگاپیکسلی داره، دوربین اولترا واید که بتونید زاویه دید گسترده‌تری رو داشته باشید و خب کیفیت نسبتا قابل قبولی رو بهتون ارائه میده. عکسایی که بهتون میده کار راه اندازن ولی به نظر من اعوجاج توی تصویر میتونست بهتر از اینها هم کنترل بشه. اون دوربینی هم که برای تشخیص عمق قرار دادن کیفیت نسبتا قابل قبولی داره و حالت نایت مود ولی خیلی افکتیو یا اثرگذار نیستش. وقتی ازش استفاده میکنید تاثیر آنچنانی رو توی عکس ها نخواهید دید. دوربین 2 مگاپیکسلی هم که خب مشخصه توی خیلی از گوشی ها این دوربین رو دیدیم، کیفیت خیلی جالبی نداره و فکر نمی کنم که وقتی این گوشی رو بخرید خیلی بخواید سراغش برید چون ممکنه که بزنه توی ذوقتون. دوربین سلفیش هم رزولوشن 13 مگاپیکسلی داره و عکاسی سلفی مناسب عکسایی که بهتون میده مثلا قابل قبوله. و نکته مثبت در مورد این گوشی اینه که میتونید با رزولوشن 4K باهاش تصویر برداری بکنید. اتفاق مثبتیه. EIS داره یا لرزشگیر الکترونیکی که بهتون کمک میکنه که تصویر برداری خیلی نرم و روونی رو بتونید باهاش تجربه بکنید. میرسم به سوالاتی که در مورد این گوشی وجود داره. سوال اول اینه که آیا نوتیفیکیشن LED داره این گوشی؟ نه، من ندیدم. پرسیدن که کدوم یکی گزینه بهتریه، پوکو M5s یا گلکسی A23 که از نظر من گوشی پوکو M5s انتخاب بهتری میتونه باشه. پرسیدن که دوباره کدوم یکی انتخاب بهتریه، پوکو M5s یا پوکو M4 Pro که از نظر من اگر اون دوتا رو با هم مقایسه بکنید میبینید که مشخصاتی که گوشی پوکو M5s داره یه مقدار بهتره، جدیتره و من این گوشی رو ترجیح میدم. خب در نهایت باید بهتون بگم که به نظر من این گوشی واقعا ارزش خرید بالایی رو داره. چیپست خوبی توی اون استفاده شده که حتی برای گیمینگ لایت هم میتونه کارتون رو راه بندازه. دوربین های نسبتا قابل قبولی داره، باتری ظرفیتش خیلی بالاست، خیلی نکته مثبتیه و صفحه نمایش اون که به نظر من خیلی کیفیت بالایی داره توی این بازه قیمتی جزو بهترین ها میتونه باشه. یه جورایی اگر انقدر میخواید برای گوشی هزینه بکنید به نظر میرسه که پوکو M5s باید اولین گزینه‌تون باشه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. حتما توی کامنت ها بنویسید که نظر شما در مورد گوشی پوکو M5s چیه. اگر این ویدیو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید و اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. یادتون باشه که توی کانال یوتیوب ما میتونید ویدیو رو کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که کامنت میذارید، نظر میدید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.